دیگه دوره خراب شدن گل و گیاهاتون تموم شد، چون امروز میخوام یه فرمول طلایی بهتون یاد بدم که باهاش بتونین هر گیاهی رو با هر مشکلی احیا کنین. تازه قراره به صورت عملی این فیلودندرونم با هم دیگه نجات بدیم. من دیگه حسابش از دستم در رفته که تا حالا چند تا گیاه احیا کردم. اینجا جای این که بیشتر شبیه گلخونه باشه شبیه بیمارستانه، چون من کلی گیاه گرفتم و احیا کردم و روند احیای گیاه ها دیگه دستم اومده و متوجه شدم که فرق نداره که چه گیاهی رو میخوام احیا کنم. سانسوریا، زاموفیلیا، پوتوس، فیلودندرون، هر گل و گیاهی که باشه با یه سری از کارا معمولا احیا میشه. 100% نیستا، اما 90% همین کار رو باید براش انجام بدیم. دیگه گفتم حالا که قلق احیای گیاها و زنده کردنشون دستم اومده، بیام یه ویدیو براتون بگیرم تمام کارهایی که برای همه گیاها ثابته رو بهتون یاد بدم که دیگه قرار نباشه وقتی یه گیاهی حالش بد شد ببرینش گل فروشی، کلی هزینه کنین و اون گل فروش هم از روی ناگاهی یه کار اشتباه برای گیاه انجام بده و گیاه از بین بره. چون کم ندیدم کسایی که اونقدر تخصص تو این کار نداشتن، گیاهو گرفتن، یه سری کار براش انجام دادن و در نهایت کلا از بین رفته هم گیاه هم هزینه‌ای که برای گیاه انجام دادین. دیگه امروز میخوام خودتون یاد بگیرین که هر گیاهی رو چجوری احیا میکنن. خب قبلش میخوام یه سری علائم بهتون بگم که اگر هر گیاهی داشت بدونین که از این طریق باید احیاشو انجام بدین. مثلا سانسوریا، زاموفیلیا اگر دیدین برگاش فر شده، مثلا برگاش زرد شده، ساقش چروب شده، یه همچین چیزایی دیدین و دیدین که گیاه دیگه رشد نمیکنه، بدونین که باید احیاش کنین. یا مثلا پوتوس، فیلودندرون، هر گیاهی که دیدین برگاش زرد شده، خشک شده، مثلا 4-5 تا برگ داره این اتفاق براش میفته و خود گیاه دیگه رشد نداره و حالت بیحال داره، بدونین که این یه اتفاقی داره برای ریشه هاش میفته. اون ریشه ها رو هر کاری کنین، هر چقدر آب بدین، هر چقدر کود بدین، هر کاریش کنین تا به روش اصولی احیا نشه، احتمال برگشت گیاه نیست. حالا وقتی یک گیاهی به همچین مرحله رسید و حالش بد بود، مثلا برگاش زرد شده بود، خشک شده بود، هر چی که شده بود، وقتی متوجه شدین که اشکالش از ریشه هاست، باید گیاه ها از داخل خاک در بیارین و ریشه هاشو چک کنین. وقتی گیاه ها در آوردین باید ببینین که ریشه هاش در چه وضعیتی هستن. اگر خشک شده باشن، پوسیده شده باشن، باید همه رو با دستتون جدا کنین. اینا رو عملی روی فیلودندرون بهتون نشون میدم، اما فعلا دارم به صورت تئوری بهتون توضیح میدم که بدونین بعد چیکار کنین. باید ریشه ها رو جدا کنین. وقتی که کامل ریشه های خشک و پوسیده و این چیزا جدا شد، ببینین کل گیاه اصلی چقدر ریشه داره. اینجا 2 تا حالت پیش میاد، یا اینکه کمتر از 30% از ریشه هاش باقی مونده باشه، یا اینکه نه، تقریبا نصف ریشه هاش باقی مونده. اگر دیدین فقط 30% از ریشه ها باقی مونده بود و دیدین که اصلا گیاه ریشه خاصی نداره، بهترین کاری که میتونین انجام بدین اینه که گیاهو ببرین زیر شیر آب، قشنگ ریشه هاشو بشورین، یه قاشقش براش اسپری بکنین و داخل پرلیت بذارین. پرلیت بهترین بستریه که میتونین گیاهو داخلش احیا کنین. گیاهو داخل پرلیت میذارین، هر موقع که سطح پرلیت خشک شد بهش آب میدین. من قبلا در مورد پرلیت، آبیاریش، همه چیز براتون توضیح دادم، این بار لینکش میاد، میتونین اون ویدیو رو اگر ندیدین ببینین. پس روش اول اگر ریشه‌هاش کم بود بعد این شکلی احیا بشه و داخل پرلیت. اما بعضی وقتا هست که گیاه ریشه‌های بیشتری داره، مثلا نصف ریشه‌هاش باقی مونده، همچنان ریشه خوبی داره. وقتی گیاه ریشه قابل قبولی داشت، دیگه احتیاج نیست که ما داخل پرلیت بذاریم که ریشه های جدید بزنه. پس دوباره ریشه ها رو جدا میکنیم، ریشه های خراب رو جدا میکنیم، یه قاشقش برای گیاه اسپری میکنیم، سعی میکنیم اون خاک قبلی رو از اطراف ریشه ها جدا کنیم. همون در حد قاشقش زدن کافیه، یا میتونیم بذاریم توی محلول آب و قاشقش. این شکلی میذاریم که کمی ریشه ها ضد عفونی بشه و توی دومین روش ما احتیاج به پرلیت نداریم. دوباره میذاریم داخل یه خاک مناسب، داخل همون خاک نمیذاریم، داخل خاک برگ نمیذاریم، داخل یه ترکیب خاک مناسب و استریل تا گیاه بتونه
احیا بشه. حالا توی این شرایط وقتی که گیاه ریشه‌های قابل قبولی داشت میتونین اولین آبیاری هم با قاشقش انجام بدین. اگر مثلا پوتوس بود، فیلودندرون بود، دیفنباخیا بود، اینجور گیاه ها بود، میتونین آمینو اسید روی برگا اسپری کنین که گیاه درگیر شوک و تنش نشه و اون شوک و تنش تا حدی براش کم بشه. فرقی هم نداره که داخل پرلیز بخواین گیاه احیا کنین یا داخل خاک جدید. توی دو تا شرایط وقتی آمینو اسید روی برگا اسپری کنین کمک میکنه که گیاه زودتر به محیط جدیدش عادت بکنه. بعد از اون دیگه شروع میکنین به کوددهی. فرق نداره که داخل پرلیز گذاشته باشین یا داخل خاک. بعد از 2 هفته دیگه میتونین کود 10-52-10 برای گیاه آبیاری کنین که ریشه‌هاش احیا بشه و شرط نگهداریش باید اصلاح بشه. یه چیزی هم که هست اینه که باید یه گلدونی انتخاب کنین که دقیقاً همسایز با ریشه گیاه باشه. گلدون بزرگ و عمیق اصلا برای گیاه انتخاب نکنین. ترجیحاً گلدونش پلاستیکی باشه که بتونین حداقل 4-5 تا سوراخ زیر گلدون ایجاد کنین که قشنگ گیاه از کف تهویه داشته باشه. حالا این توضیحاتی که بهتون دادم تئوری بود که توی این دو تا حالت میتونین گیاه رو احیا کنین. اما بریم ما هم دیگه این فیلودندرون رو ببینیم روش احیاش چجوریه، چون خودم نمیدونم که چقدر از ریشه هاش باقی مونده. داخل پلیت باید بذارم، داخل خاک باید بذارم، هیچی ازش نمیدونم. خب گیاه اول بعد از داخل خاک در بیاریم ببینیم ریشه هاش در چه وضعیتی هستن. خب خاکش، فیزیک خاکش خوب نبوده و ریشه ها خیس موندن. بهتون گفتم ریشه آسیب دیده. وقتی گیاه همچین حالی داره قطعا مشکل از ریشه هاست. توی این شرایط باید تمام قسمت پوسیده رو جدا کنیم. در واقع اصلا زیاد ریشه هایی براش نمونده. برم بشورم اینو داخل پرلیت بذارین تا احیا بشه. خب اینم از گیاه که رفتم شستمش، هم برگاش و هم اون قسمت هایی که از ریشه مونده بود و الان باید داخل پرلیت بذاریم تا احیا بشه. من از پرلیت شکری استفاده میکنم. اینجوری یه حفره ایجاد میکنین و گیاه و آروم داخلش میذارین. هر موقع هم سطح پرلیت خشک شد میتونین آبیاری انجام بدین. تمام این گیاه ها رو من با همین روش احیا کردم. اینا تمام گیاهاییه که من خودم احیاشون کردم. این اصلا کلا ریشه نداشت، قلمه بود. این ریشه های خیلی خیلی کمی داشت، داخل پرلیت احیاش کردم. الان اینا برگای جدیدشه، کلی جوونه داره. این آگلونم همینطور خاکش خیلی بد بود، الان جوونه زده. اینجا حالش خوبه، بی حال نیستش. این قاشقی همینطور حالش خیلی بد بود، ازش قلمه گرفتم و خیلی از گیاه ها رو به همین روشی که بهتون گفتم احیا کردم. این ریشه‌هاش کم بود، داخل پرلیت گذاشتم. اون ریشه‌هاش خوب بود، داخل خاک گذاشتم. به این روش من اینا رو احیا کردم. اینم از احیای این گیاه. کلا هر گیاهی که داشته باشین، مخصوصا سانسویا زاموفیلیا رو با همین روش میتونین احیا کنین. تمام این گیاه ها رو من همین شکلی احیا کردم و امیدوارم که شما هم ازش استفاده کرده باشین. این ویدیو براتون مفید باشه، باهاش میتونین گیاهاتون رو احیا کنین و دیگه احتیاج نباشه که به کسی بگین یا گیاهتون رو جایی ببرین که اونا بخوان احیاشون کنن. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، برای بقیه بفرستین که من یه انرژی خیلی خوب بگیرم. من همیشه داخل کانالم از شرایط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل و گیاه دارم. اگر به گل و گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.